أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت امیرالمومنین خلیفه پنجم مسیح ایده الله تعالی بنصر العزیز پس از تلاوت تشهد، تعوذ و سوره فاتحه فرمودند: خداوند متعال استغفار و توبه بندش را قبول می کند، با شرطی که توبه واقعی باشد و صرفاً بیان سطحی زبان نباشد. خداوند متعال در مواقع مختلف در قرآن کریم ذکر کرده است که به کسانی که به واقع توبه می کنند ثروت و فرزندان می بخشد و این راهی برای محافظت از عذاب الهی است. استغفار کننده مورد رحمت خداوند متعال قرار می گیرد. خداوند متعال در یک جا به استغفار کنندگان بشارت داده و فرموده است: لوجد الله توابا رحیما، قطعا خداوند را توبه پذیر و مهربان می‌یافتند. اما شرط همچنان این است که واقعا باید استغفار و توبه کرد. در حدیثی از حضرت انس رضی الله عنه نقل شده است که از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شنید که فرمودند: کسی که به واقع از گناه توبه کند مانند کسی است که از ابتدا هیچ گناهی نکرده است. وقتی خدای متعال کسی را دوست داشته باشد هیچ گناهی نمیتواند به او آسیب برساند. به این معناست که عواملی که به گناه تشویق میکنند نمیتوانند او را به سمت کار بدی هدایت کنند و خداوند متعال چنین شخصی را از عواقب آن بدی نیز حفظ می کند. پس از آن پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم این آیه را تلاوت فرمودند: ان الله یحب التوابین و یحب المتطهرین. خداوند توبه کنندگان را دوست دارد و پاکیزگان را دوست دارد. در این هنگام شخصی گفت: ای رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، نشانه توبه واقعی چیست؟ چگونه کسی میتواند بداند که این توبه واقعی است؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: تأسف و پشیمانی از نشانه های توبه واقعی است. از این رو کسانی که واقعا توبه میکنند نه تنها با ابراز ندامت و پشیمانی واقعی خود را از گناه پاک میکنند، به محبت خداوند متعال نیز میرسند و پیوسته در رحمت خداوند متعال قرار میگیرند. حضرت مسیح موعود علیه السلام در یک مورد شرایط توبه واقعی را ذکر کردند. فرمودند: شرط اول این است که خود را از افکار و عقاید شیطانی رها کنیم، یعنی باید افکاری را که از خواسته های ناروا نشأت میگیرد کاملا ترک کرده. این امر مستلزم جهاد یعنی مبارزه بزرگی است که انسان باید انجام دهد، زیرا تنها در این صورت است که میتواند به سوی توبه حرکت کند. شرط دوم ابراز تأسف و پشیمانی واقعی است. باید تحمل کرد که این امیال و لذات دنیاوی موقتی است. روز به روز همراه به سن فرد کاهش می‌یابد.
پس چرا باید به آنها وابسته بماند؟ پس خوشبخت کسی است که این واقعیت را درک کند و توبه کند، ضمن اظهار پشیمانی واقعی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند. شرط سوم این است که تصمیم قاطع داشته باشد که دیگر به سمت چنین رذایلی و بدیها نمی رود. علاوه بر این، فرد نباید تنها در اینجا بماند و فکر کند که او قسم خورده که دیگر به گناه نخواهد رفت و این کافی است، بلکه باید این امر را با اخلاق نیکو و کردارهای نیکو جایگزین کند. این توبه واقعی است، این پشیمانی واقعی است و پس از به دست آوردن این وضعیت خداوند متعال به چنین بنده‌ای محبت خود را می‌بخشد. حضرت مسیح موعود علیه السلام بارها توجه ما را به استغفار و توبه جلب کرده اند. انسان خطا می کند و وقتی این اشتباهات تکرار می شوند انسان را از گناهی به گناه دیگر می کشاند. پس باید در حال سجده برای او از خداوند متعال طلب آمرزش کرد. ما باید در صفای دلهایمان کوشش کنیم و همیشه مراقب باشیم که نگذاریم در ادای حقوق خود به خدا و خلقش کوتاهی کنیم. همانطور که اشاره کردم حضرت مسیح موعود علیه السلام بارها توجه جماعت خود را به استغفار جلب کردند. حضرت مسیح موعود علیه السلام چنان در این امر اهتمام داشتند که اجازه نمیدادند هیچ فرصتی برای جلب توجه جماعت به این موضوع از دست برود. حضرت مسیح موعود علیه السلام بارها و بارها در مجالس مختلف و در نوشته های خود به این موضوع اشاره فرمودند. بنابراین برای ما بسیار مهم است که همواره سعی و توجه داشته باشیم و به دستورات حضرت مسیح موعود علیه السلام که در پرتو اوامر خداوند متعال و رسول خداوند عمل کنیم و همچنین افرادی شویم که واقعا حق بیت خود را به درستی به جا می آوریم. اگر نتوانیم تغییری پاک واقعی را در خودمان به وجود بیاوریم و به توبه و آمرزش واقعی توجه نکنیم، آنگاه پیمان بهبود خود را بهره‌ای ندارد. حضرت مسیح موعود علیه السلام در موارد درباره مفهوم توبه توضیح دادند که من به بیان چند مورد از آن حضرت می پردازم. حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن بیان فایده استغفار می فرمایند و ان استغفروا ربکم ثم توبوا الیه. باید به یاد داشت که دو نعمت به این امت عطا شده است، یکی که قدرت می بخشد و دیگری که امکان نمایش عملی قدرت که به دست آورده‌اند را فراهم می کند. برای تقویت قدرت استغفار وجود دارد که می توان آن را استمداد یا استغفار نیز توصیف کرد. صوفیه نوشته‌اند که همان گونه که چماق‌های میل و وزن برداری قوت و قدرت بدن را افزایش می دهند، یعنی کسانی که وزن برداری می کنند یا دنبل یا سایر ورزش‌های مختلف را بلند می کنند و همانطور که با این کار بر قوای بدنی خود می افزایند، همین گونه جستجوی آمرزش از خداوند وزنه معنوی که روح را تقویت می کند و استواری را در قلب تربیت می کند. کسی که می خواهد نیرومند شود باید استغفار کند. اگر کسی می خواهد به قدرت معنوی برسد باید استغفار کند. غافرون در لغت به معنای پوشاندن یا سرکوب کردن است و انسان از طریق استغفار به دنبال پوشاندن و سرکوب به عواطف و افکاری است که بین او و خداست. بنابراین هدف از استغفار از خداوند این است که انسان بر عوامل سمی که به او حمله می کنند و در صدد نابودی او هستند غلبه کند و از موانع سر راه اجرای احکام خداوند متعال دور شود تا در معنای عملی به آنها عمل کند. همچنین باید به خاطر داشت که خداوند متعال انسان را دارای دو جوهر درونی آفریده است. یکی زهر است که توسط شیطان تحریک می شود و دوم پادزهری است که در درون موجود است. وقتی فردی مغرور می شود و خودپسند می شود و وقتی از اکسیر موجود در درونش حمایت نمی جوید، کمک نمی جوید،
عناصر مصری فرد شروع به تسلط می کنند. اما وقتی انسان خود را پست و حقیر بداند و در درون خود به یاری خداوند متعال وابستگی پیدا کند، چشمه روان به دست خداوند متعال شکل می گیرد که به وسیله آن روح انسان ذوب می شود و روان می شود. این همان معنای استغفار به عبارتی به دست آوردن این نیرو و غلبه بر زهر نهفته در درون است. پس منظور این است که اولا با اطاعت از رسول خدا و ثانیاً مدام از خداوند یاری جویید. البته در ابتدا باید از پروردگار استعانت جست، اما وقتی قوت گرفت باید به سوی خدا روی آورد. برای رسیدن به یاری خداوند متعال باید به درگاه او دعا کرد. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند واضح است که ذات انسان بسیار ضعیف است و خداوند متعال بار صدها فرمان را بر دوش او گذاشته است. انسان ضعیف است و با این حال خداوند متعال احکام بسیاری بر او قرار داده است. از این رو ذاتی اوست که به دلیل ضعف آن بتواند برخی از احکام را اجرا نکند. طبیعی است که کسی نتواند همه احکام را انجام دهد. گاهی انسان بر نفس اماره غلبه می کند، اما این حق را می یابد که به دلیل ذات ضعیفش که به محض خطا رحمت خدا او را از هلاکت او نجات دهد طلب توبه و آمرزش. چون انسان ضعیف است بس حق دارد که خداوند متعال توبه واقعی او را بپذیرد و او را نجات دهد. بنابراین این یک واقعیت است که اگر خداوند توبه کسی را نمیپذیرفت هرگز بار احکام بیشماری را بر دوش او نمیگذاشت. بی تردید از این امر ثابت می شود که خداوند غالباً با مهربانی و آمرزش باز می گردد. توبه به این معناست که انسان با این اسم بدی را کنار بگذارد، اگرچه در آتش افکنده شود مرتکب آن بدی نشود. این نوع توبه است که انسان باید انجام دهد. وقتی انسان با این صداقت و عزم راسخ به سوی خداوند متعال روی بیاورد، خداوند بخشنده و مهربان آن گناه را از او می بخشد. از صفات والای الهی است که خداوند توبه را میپذیرد و گناهکار را از تباهی نجات می دهد. اگر انسان امید قبولی توبهش را نداشت نمی توانست از گناه خودداری کند. اگر کسی امیدی به پذیرفته شدن توبه خود نداشته باشد به گناهان خود ادامه می دهد. افراد زیادی در این باره می پرسند که فایده توبه چیست؟ که عاقبتش این است. اینطور نیست. اگر پیش از این توبه کرد خداوند متعال انسان را از آن نجات می دهد. مسیحیان نیز معتقد به توبه هستند، اما به شرطی که توبه کننده مسیحی باشد. اسلام برای توبه شرطی قائل نیست. توبه پیروان هر دینی را می توان پذیرفت و تنها گناه انکار کتاب خدا و رسولش را کنار گذاشت. محال است که انسان فقط با رفتار خود رستگاری برسد. از احسان خداوند است که توبه برخی را میپذیرد و به لطف خود چنان قدرتی به برخی عطا میکند که از گناه مصون میمانند. روزی شخصی در مجلس حضرت مسیح موعود علیه السلام حاضر شد و پرسید که چه دعایی بخواند. حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند شما باید دعای مغفرت الهی را بخوانید. انسان فقط دو حالت دارد، یا این که گناه نکند یا خدای متعال او را از عاقبت بد آن گناه نجات دهد. از این رو هنگامی که شخص به بخشش خداوند استناد می کند باید این دو مفهوم را در نظر داشته باشد. یعنی اولا مرتکب گناه نشود و ثانیاً از عاقبت بد گناهانی که قبلا مرتکب شده جلوگیری شود و خداوند متعال آمرزش خود را قرار دهد و در آینده مرتکب چنین گناهی نشود. این در حالی که طلب بخشش است. اولا باید از خداوند متعال التماس کرد که گناهان گذشته را بپوشاند و پنهان کند و ثانیاً از خداوند طلب کند که در آینده از ارتکاب گناه نجات یابد. اما فقط با یک اعلام شفاهی نمیتوان به بخشش رسید، بلکه باید از دل استغفار کرد و به زبان خود دعا خواند.
این هم مهم است. صرفاً گفتن استغفار یا نوشتن استغفر الله ربی و ادعای عدم انجام گناه فایده ندارد. در واقع شخص باید ثابت کند که آنها هرگز آن گناهانی را که قبلا مرتکب شده است مرتکب نخواهند شد. حضرت مسیح ماعود علیه السلام ضمن بیان معنای استغفار در یک مورد چنین فرمودند: استغفار به معنای این است که نه گناه کند و نه توانایی بر گناه پدیدار شود. حقیقت استغفار انبیاء این است که آنان از گناه پاک هستند اما استغفار می کنند تا در آینده حتی توانایی به گناه آشکار نشود. اما برای عموم مردم معنای دیگر استغفار نیز در نظر گرفته می شود که خداوند آنان را از آثار سوء گناهان و بدیهایی که مرتکب شده‌اند حفظ کند و گناهانشان را ببخشد و در عین حال از گناهان آینده آنها را حفاظت کند. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند: به هر حال بر انسان واجب است که همیشه در استغفار مشغول باشد. مصیبت هایی که به صورت خشکسالی یا هر شکل دیگر ظاهر می شوند به گونه است که مردم در استغفار مشغول می شوند. این روزها جنگ هایی در جهان در حال وقوع است. در چنین شرایطی ما احمدی ها برای نجات دنیا و نجات خود باید استغفار فراوان انجام دهیم. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند: اما منظور از استغفار این نیست که فقط استغفر الله بگویید. حقیقت این است که معنای واقعی آن به دلیل خارجی بودن عربی از مردم پوشیده مانده است. اعراب این را به خوبی درک کرده‌اند اما بسیاری از حقایق به دلیل بیگانه بودن آن بر مردم پوشیده مانده. بسیاری از مردم ادعا می‌کنند که چندین بار استغفار کرده‌اند و 100 بار یا 1000 مرتبه تسبیح خوانده‌اند، اما وقتی از آنها سوال می‌شود که اصل و معنای استغفار چیست، پاسخی ندارند و زبان به زبان نمی‌آورند. واقعا باید از اعماق دل استغفار کرد تا با قصاص گناهان و زشتی‌هایی که مرتکب شده‌اند دچار نشوند. همچنین در آینده باید همواره در اعماق قلب خود از خداوند متعال استعانت بجویند تا بر انجام اعمال نیک و مصون ماندن از گناهان محافظت شویم. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند: خوب به خاطر بسپارید که با سخن گفتن چیزی به دست نمی آید. همچنین می توان به زبان خود استغفار کرد تا خداوند گناهان گذشته را ببخشد و از گناهان آینده در امان بماند و به او توانایی نیکی داده می شود. این استغفار واقعی است. نیازی به گفتن استغفر الله نیست، در حالی که دلش کاملا از آن غافل است. فرمودند: به خاطر داشته باشید که فقط کلمه‌ای که از دل بیرون می آید به خدا می رسد. پس باید به زبان خود خدای متعال را نیز تصرف کرد که در دل اثر می‌گذارد. زبان بر آنچه در دل است گواهی می دهد. اگر در دل شوری باشد و با زبان همراه باشد این عالی است، اما بدون دل سخن صرفاً بی ارزش و بیهوده است. همانا دعای قلبی دعای راستین است. وقتی انسان به دعای خداوند متعال ادامه داد و قبل از امتحان از ته دل طلب بخشش کرد، آن امتحان توسط خداوند بخشنده و مهربان دفع می شود. بالعکس در صورتی که دعا می کند آزمایشی پیش آمده باشد مانع نمی شود. بنابراین انسان باید پیوسته دعا کند، حتی قبل از وقوع هر آزمایشی، و بسیار استغفار کند. این گونه خداوند آنها را در زمان آزمایش حفظ خواهد کرد. جماعت ما باید چیزی غیر عادی به نمایش بگذارد. اگر بعید کند و چیز خارق‌العاده‌ای از خود نشان ندهد و رفتارش به همسرش مثل سابق باشد و با خانواده و فرزندانش مثل سابق رفتار کند خوب نیست. اگر بعد از بعید همان بد اخلاقی و بد رفتاری را داشته باشد و در همان حالت سابق باشد چه فایده‌ای دارد؟ باید بعد از بعید چنین مثالی داد که دیگران و اقوام و همسایگان حرف بزنند و بگویند این فرد دیگر مثل سابق نیست. این باید نتیجه استغفار واقعی باشد.
به یاد داشته باشید که اگر خود را پاکیزه کنید و کاری را انجام دهید قطعاً بر دیگران تأثیر خواهید گذاشت. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم چقدر رعب داشتند. روزی کافران نگران شدند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بددعا می‌کنند. پس همه کافران جمع شدند و از ایشان خواستند بددعا نکنند. یک شخص راستگو در واقع دارای رعب است. بنابراین باید خود را پاک کرده و سپس به خاطر خدا عمل کرده. در اون صورت است که شخص نسبت به دیگران ترسیده و بر آنها تأثیر می‌گذارد. سپس در مناسبت دیگر حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند ترس از خدای متعال و پرهیزکاری یک شاهکار باشکوست. در نتیجه خداوند یکی را از هزاران بلا مسون می‌دارد و بدون این حمایت خداوند متعال نه کسی می‌تواند ادعای مسئولیت از بلا کند و نه کسی احساس امنیت می‌کند. بلاها بدون هشدار نازل می‌شوند. کسی از آنچه در هنگام فرارسیدن شب چه خواهد آمد چقدر می‌داند. نقل شده است که یک بار پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ایستادند. اولا بسیار گریستند و سپس خطاب به مردم فرمودند ای بندگان خدا، از خدا بترسید. بدبختی ها و آزمایش ها مانند مورچه ها به مردم می چسبد. در امان ماندن از آن راهی جز استغفار و توبه با قلب خالص وجود ندارد. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام بیشتر توضیح میدن. معنای استغفار این است که از گناهان گذشته و کیفر گناهان خود از خداوند متعال محافظت کند و از گناه در آینده مسئول بماند. پیامبران همواره مانند مردم عادی به استغفار می پرداختند. برخی از کشیشان نادان مسیحی از استغفار پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم انتقاد کرده و نوشتند که نعوذ بالله استغفار ایشان بر گناه نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم دلیلی است. این آگاهان حتی نمی‌فهمند که استغفار یک صفت والاست. انسان فطرتاً چنان آفریده شده است که گرایش طبیعی آن ناتوان و ضعیف است. پیامبران به این ضعف ذاتی و ضعف فطرت انسان واقفند. از این جهت دعا می‌کنند که خدایا ما را چنان محافظت کن که آن ضعف‌های انسانی حتی قابل ظهور نباشد. کلمه عربی غفار به معنای پوشاندن است. نکته اساسی این است که قدرتی که خداوند در اختیار دارد نه پیامبر و نه ولی و رسولی دارد. هیچ کس احتمالاً نمی‌تواند ادعا کند که می‌تواند از طریق توانایی خود از گناه محافظت کند. بنابراین پیامبران نیز به خاطر حفظ به خداوند نیاز دارند. از این رو پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نیز به عنوان تسلیم متواضعانه خود در برابر خداوند مانند سایر انبیا برای حفاظت خود از خداوند متعال دعا می‌کردند. این اعتقاد آن مردم یعنی مسیحیان که حضرت عیسی علیه السلام استغفار نمی‌کردند باطل است. این حماقت و نادانی آنهاست و به حضرت عیسی علیه السلام تهمت می‌زنند. مطالعه عهد جدید نشان می‌دهد که ایشان بارها به نقاط ضعف خود اعتراف کرده و حتی استغفار کرده‌اند. منظور از فریاد او ایلی ایلی لما سبقتنی چیست؟ در زبان عبری به خدا ایل میگویند. معنی این آیه این است که رحمت کن و مرا یاری کن و مرا این گونه رها مکن. به عبارت دیگر مرا حفظ کن. در واقع مشکل این است که معنی و هدف واقعی استغفار به دلیل تفاوت در زبان در هند مفقود شده است. این دعاها به عنوان کلمات جادویی در نظر گرفته می شوند. چه دعا، چه استغفار و چه توبه. اگر کسی را به استغفار توصیه کنید پاسخ میدهند که یک یا 200 بار روی دست به استغفار می کنند، ولی اگر معنای آن را بپرسید مطلقاً چیزی نمیدانند. استغفار یک اصطلاح عربی است که به معنای جوی آمرزش است که خدایا مرا از عواقب گناهان پیشین محفوظ بدار. چنان که گناه سمی است که اثری اجتناب ناپذیر دارد و در آینده مرا چنان محافظت کن دیگر گناه نکنم. صرفاً تکرار کلامی به هدف نمیرساند. توبه به معنای دور شدن از گناه با توبه و ندامت است. هیچ ضرری در آن نیست. در مقابل نوشته شده است که خداوند بنده‌ای که توبه می کند را بی نهایت دوست دارد.
علاوه بر این نامی از خداوند متعال تواب است که معنای آن این است که وقتی انسان از گناهان خود پشیمان شد و نیت کرد که در آینده از آنها دوری کند، آنگاه خداوند متعال بر رحمت به او می نگرد. خداوند بیشتر از توبه انسان به انسان روی می آورد، چنان که در حدیث شریف آمده است که اگر انسان به اندازه دستش به سوی خدا پیشروی کند، خداوند به اندازه یک دست پر به سوی او پیش می رود. اگر کسی در حال پیاده روی به سوی او بیاید، خداوند متعال دویده می آید. یعنی اگر انسان به سوی خدا روی بیاورد، خداوند متعال نیز او را به نهایت رحمت و فضل و مغفرت مورد لطف و عنایت خود قرار بدهد. اما اگر از خدا روی برگرداند، پس خدای متعال چه عنایتی باید داشته باشد؟ حضرت مسیح موعود علیه السلام ماهیت واقعی استغفار در تبیین ماهیت واقعی استغفار فرمودند باید دانست که قرآن کریم دو نام از خداوند متعال آورده است: الحی و القیوم. معنای الحی خداوند زنده و زندگی بخشنده به دیگران است. قیوم به معنای خود پا بر جا و منبع واقعی رزق و روزی دیگران است. رزق و حیات همه چیز ظاهر و پنهان از این دو ویژگی نشأت می‌گیرد. وایه حیون نیازمند است که او عبادت شود، چنان که در سورت فاتحه در ایاک نعبد تنها تو را میپرستیم آمده است. همینطور القیوم مستلزم این است که از او حمایت و پشتیبانی خواسته شود و این امر از عبارت ایاک نستعین روشن می شود. کلمه حیون اقتضای عبادت را دارد، زیرا خلق کرد و پس از خلقت آن را به سادگی ترک نکرد. مثلا مرگ معمار پس از ساخت یک ساختمان هیچ آسیبی به خود ساختمان وارد نمی کند، اما نیاز انسان به خداوند متعال در هر لحظه وجود دارد. به همین دلیل باید از خداوند متعال قوت طلبید و این همان استغفار واقعی است. سپس با بسط این موضوع این نیز برای آنانی که گناه می کنند اعمال می شود تا از نتایج بدی این گناهان حفظ شوند. حتی اگر کسی گناه نکرده باشد باید همچنان استغفار را انجام دهد تا زنده مانده و در پناه خداوند متعال باقی بماند. اما حقیقت این است که انسان از ضعف‌های انسانی نجات یابد. برای هر کسی که انسان است و استغفار را غیر ضروری بداند بی تربیت و بی دین است. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن بیان حقیقت واقعی استغفار در یک جا می‌فرمایند: گناه حشره‌ای است که خون را آلوده می کند، اما به استغفار درمان می شود. استغفار چیست؟ بر خداوند متعال است که از آثار سوء گناهان مرتکب و مرتکب نشده محافظت کند. علاوه بر این برای این است که توانایی انسان در ارتکاب گناه هرگز آشکار نشود و از درون سوزانده شود و به خاکستر تبدیل شود. این روزگاران بسیار ترسناک است. پس در توبه و استغفار مشغول شوید. زمانی که ما از آن میگذریم ترس بسیار است. در توبه و استغفار مشغول شوید و باطن خود را بسنجید. اهل هر دین و ملتی و اهل کتاب قبول دارند که مجازات ها و از طریق صدقه دفع می شوند، اما قبل از ظهور عذاب وقتی عذاب نازل شد هرگز دفع نمی شود. پس استغفار کنید و از این پس در توبه مشغول شدید در امتحان به شما نرسد و خداوند متعال شما را حفظ کند. بنابراین با توجه به شرایط کنونی جهان همانطور که قبلا ذکر کردم باید به شدت طلب بخشش کنیم. خداوند متعال ما را از هر نوع بلا و آزمایش محفوظ بدارد. حضرت مسیح موعود علیه السلام در بیان بیشتر واقعی توبه فرمودند: رد توبه و آمرزش بستن درهای پیشرفت انسان است. بر همگان آشکار است که انسان فی نفسه کامل نیست، بلکه در حقیقت نیازمند کمال است. همانطور که پس از تولد به تدریج دانش خود را گسترش می‌دهد و دانشمند و آگاه به دنیا نمی آید، پس از تولد و آگاه شدن از محیط اطرافیان خود وضعیت اخلاقی او به حالت بسیار پست می رسد.
مشاهده وضعیت کودکان کوچک نشان می‌دهد که اکثر کودکان تمایل دارند با کوچکترین تحریک دیگران را کتک بزنند و بسیاری از آنها به دروغ گفتن و استفاده از الفاظ ناپسند با کودکان دیگر تمایل دارند. برخی دزدی می‌کنند و غیبت می‌کنند و حسود و خسیس هستند. وقتی بزرگ می‌شوند در چنگال نفسانی یعنی نفس اماره می‌افتند و به شرارت دامن می‌زنند و مرتکب انواع شرارت و شیطنت می‌شوند. بنابراین برای اکثر مردم مرحله اول زندگی نجس است. جامعه و شرایط اطراف انسان نجس می‌کند. اما وقتی انسان خوشبختی از سیل شدید جوانی بیرون می‌آید و به سوی خدا رو می‌کند، هنگامی که یک شخص خوشبخت زشتی‌های این دنیا را مشاهده می‌کند، توجه او به سوی خدا معطوف می‌شود. در این دنیا توجهش به سوی خدا جلب می‌شود و با توبه خالصانه از کارهای ناپسند کناره‌گیری می‌کند و به تطهیر لباس فطرت خود مشغول می‌شود. اینها مراحلی از زندگی انسان است که فرد معمولاً باید از آنها عبور کند. این نشان می‌دهد که اگر توبه پذیرفته نمی‌شود و به این معنی است که خداوند نمی‌خواهد کسی را نجات دهد. روزی عده‌ای برای بیعت آمده بودند و مجلسی برپا شده بود. حضرت مسیح موعود علیه السلام چنین توصیه فرمودند: خواست خداوند متعال این است که انسان توبه واقعی و خالصانه کند و برای رهایی از گناه دعا کند و نه در آخرت و نه در دنیا رسوا شود. باید به گونه‌ای توبه کرد که انسان را از ذلت دنیا و آخرت نجات دهد. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند: تا انسان نتواند با درک درست سخنان خود سخن بگوید و خضوع نداشته باشد، سخنان او به خدا نمی‌رسد. صوفیه نوشته‌اند که اگر 40 روز بگذرد و فردی برای خدا گریه نکند، دلش سخت می‌شود. تنها راه درمان قلب سفت گریستن است و راه‌خواهی برای ایجاد چنین حالتی وجود دارد. اگر انسان به آنچه انجام داده و شرایط زندگی خود نگاه کند، اگر نگاهی به گذشته بیندازد، گذشته تجربیات دردناک زیادی را نیز در خود دارد. قلبش شروع به لرزیدن و ترسیدن می کند. کسی که فقط ادعا می کند از گناه بیزار است، دروغگوست. جایی که شربت شیرین باشد حتما مورچه ها خواهند آمد. همینطور ضعف ها به طور طبیعی در درون خود وجود دارند. چگونه می توان از آنها رهایی یافت؟ اگر لطف و رحمت خداوند متعال ظاهر نشود، نمی توان از گناه مصون ماند. انبیا و اولیا به گناه نکردن خود افتخار نمی کنند، بلکه همواره فضل خداوند متعال را می طلبند. منظور از استغفار انبیا دقیقاً همین است، تا لطف خداوند متعال بر آنان باقی بماند. در غیر این صورت اگر بشر به حال خود رها شود، نمی تواند معصوم و پاک بماند. دعاهای مشابه دیگری نیز وجود دارد که همین معنای استغفار را روشن می کند. راز بنده شدن این است که در پناه خدا قرار گیرد و کسی که به خدا پناه نبرد متکبر و خودخواست. روزی شخصی از حضرت مسیح موعود علیه السلام سوال کرد که چگونه می توان شور و شوق را در خود ایجاد کرد و از این عبادت لذت برد. الان هم مردم در این زمینه سوالات زیادی می‌پرسند. حضرت مسیح موعود علیه السلام پاسخ دادند فرمودند: شور و لذت در انجام اعمال نیک و عبادات به دست خودت تولید نمی شود. تنها به لطف خداوند متعال و در صورتی می توان به آن دست یافت که خداوند شما را قادر سازد. به جای اون باید به خداوند توسل کنید و از او برای فضل و قوتش دعا کنید. در عبادت باید از خداوند متعال لذت و شوق طلبید. نباید از دعا کردن بیزار شوید. هنگامی که انسان در نماز خود ثابت قدم و مصمم باشد، خداوند متعال لطف خود را نازل می کند و آرزوهایی را که روزگاری موجب تشویق و بیقراری در دل او می شد برآورده می کند. اگر برای ایجاد شور و لذت در عبادت خود مضطرب و ناآرام باشید و در این امر ثابت قدم باشید، سر انجام به هدف خود خواهید رسید.
به عبارت دیگر انسان شروع به احساس شور، لذت و چشیدن شیرینی عبادت می کند. ولی اگر کوشش و مجاهدات نکند، اگر اصلا تلاش نکند و فکر کند که فقط با دمیدن در دهان می توان این کار را انجام داد، این با احکام و عمل خداوند متعال مطابقت ندارد. اگر کسی خدای تعالی را این گونه امتحان کند، خدای متعال را مسخره می کند و تباه می شود. به یاد داشته باشید که دلهای شما در دست خداوند متعال است. اگر لطف او نبود، فردای اون روز مسیحی می شدی یا راه بی ایمانی دیگری را در پیش می گرفتی. به همین دلیل پیوسته با دعا از او لطف و کمک بخواهید تا در راه راست ثابت قدم باشید. کسی که از خدای متعال بی نیاز می شود به شیطان شباهت دارد. برای جلوگیری از این امر باید به طلب بخشش ادامه داد تا در برابر سم و اسرارهایی که به دنبال نابودی او هستند به سون بماند. بنابراین برای رسیدن به سطح بالایی از عبادت باید استغفار کرد. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن بیان راز نجات از عذاب خداوند متعال می فرمایند باید برای توبه و مغفرت دعا کرد. بدون توبه و گذشت نمیتوان به چیزی دست یافت. همه انبیا فرمودند که اگر کسی توبه و استغفار کند تنها در این صورت است که خداوند او را میبخشد. دعا کنید و از خداوند متعال برای دوری از گناهان در آینده کمک بخواهید. برای گناهان گذشته استغفار کنید و بارها توبه کنید تا استعدادی که در فطرت انسان برای ارتکاب گناه وجود دارد آشکار نشود. در طبیعت انسان دو نیرو وجود دارد. یکی قدرت انجام کارها نیکیها و دیگری ارتکاب بدیها. بر خدای متعال است که این نیروی شر را از خود دور نگه دارد. این نیرو در نوع بشر به همان شکلی وجود دارد که سنگ دارای استعداد آتش است. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند و به خاطر داشته باشید که دو چیز به این امت عطا شده است. یکی نیرویی می بخشد و برای آن استغفار است و دیگری که انسان را قادر می سازد تا قدرتی را که به دست آوردن عملا نشان دهد و آن روی آوردن به سوی خدا شریک آن است. توبه برای تقویت قدرت استغفار وجود دارد که می توان آن را استمداد یا استغفار نیز توصیف کرد. صوفی نوشته‌اند همان گونه که چه موقع میل و بلند کردن وزنه چون که قبلا ذکر شد باعث افزایش قوت و قدرت بدن می شود، استغفار از خداوند نیز وزنه معنوی است که موجب تقویت روح و استواری در قلب می شود. کسی که میخواهد نیرومند شود باید استغفار کند یا طلب آمرزش کند. حضرت مسیح موعود علیه السلام میفرمایند دری از لطف و عنایت خداوند متعال هرگز بسته نمی شود. اگر انسان با قلب راستین و اخلاص به سوی خدا متمایل شود، خداوند آمرزنده و مهربان توبه او را میپذیرد. اندیشیدن در این که آیا خداوند متعال گناهکاران را خواهد بخشید یا نه وقاحت و تحقیر مطلق نسبت به اوست. خزانه های رحمت او وسیع و بی نهایت است. در بارگاه او کمبودی نیست و درب او بر هیچ کس بسته نیست. رحمت او مانند مشاغل انگلیسی ها نیست که به تحصیلات گسترده نیاز دارد. کسانی که در راه خدا جهاد کنند به درجات رفیع خواهند رسید. این وعده مسلمی است. کسی که از خداوند متعال ناامید شود و در این جاهلیت بمیرد واقعا بدبخت و بدشانس است. همانا درگاه او بسته می شود که مرگ بر انسان بیاید. با این حال در نهایت هنگامی که انسان با مرگ روبرو می شود دیگر امیدی نیست. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند توبه در اصطلاح عربی به معنای بازگشت است. به همین دلیل است که در قرآن کریم نام خداوند تواب یعنی خداوند رجعت کننده نیز آمده است. این بدان معناست که وقتی انسان دور کننده گناه با صمیم قلب به سوی خدا روی آورد، خداوند متعال بیشتر به سوی او متوسل می شود. این کاملا مطابق با قانون طبیعت است. خداوند متعال در فطرت انسان قرار داده است که
وقتی انسان با قلب خالص به دیگری روی آورد، قلب او نیز برای او نرم شود. پس چگونه عقل میتواند بپذیرد که وقتی بنده با قلب راستین به سوی خدای متعال روی می آورد، خداوند به او روی نیاورد؟ همانا خداوند که بخشنده و مهربان است به سوی بندش بیشتر روی می آورد. به همین دلیل است که در قرآن کریم نام خداوند همان گونه که ذکر کردیم تواب به معنای بازگشت کننده نیز آمده است. روی آوردن انسان به سوی خدا از طریق ندامت و خضوع و فروتنی و انکسار است و بازگشت خداوند به سوی انسان بر رحمت و مغفرت است. اگر رحمت از خداوند از صفات خداوند متعال نبود، اهدا نجات نمی یافت. حیف است که مردم در صفات خداوند متعال تدبر نمی کنند و تماما متکی به اعمال خود هستند. اما آیا این رفتار و روش خداوندی است؟ وقتی بدون هیچ عملی از انسان هزاران نعمت بر روی زمین برای او آفریده است، هنگامی که انسان ضعیف از غفلت خود برحضر می آید، به سوی او باز می گردد و بازگشت انسان مانند مرگ باشد و باید جامعه کهنه خود را از تن در آورد و در آتش محبت او فرو نشیند. خداوند به او رحم نکند. آیا این قانون طبیعت است؟ یقینا خیر. و لعنت خدا بر دروغگویان باد. حضرت مسیح موعود علیه السلام با جلب توجه ما برای ایجاد تحولی شگرف در زندگی خود چنین فرمودند: خوب به یاد داشته باشید که ترک خدای متعال و تکیه بر روی کرد و تدبیر خود حماقت است. چنین تغییری در زندگی خود به وجود آورید که انگار وارد زندگی جدیدی شده اید که زندگی طلب امرتش است. به شدت طلب بخشش کنید. کسانی که اکثرا به امور دنیاوی مشغولند و وقت ندارند باید از دیگران بترسند. این گونه افراد به دلیل مشغول شدن به کارهای دنیاوی میگویند که وقت ندارند. باید بسیار بترسند. شغل و حرفه اغلب باعث می شود که انسان از تعهدات خود در قبال خدا غفلت کند. به همین دلیل از روی ناچاری نماز ظهر و عصر و نماز مغرب و عشا با هم جایز است. در صورت نیاز شدید می توان نماز را جمع کرد، اما راه صحیح این است که نماز را در وقتش بخوانیم. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند: این را می دانم که اگر از ما فوق شما اجازه اقامه نماز گرفته شود، غالبا این اجازه را می دهند، یعنی به شاغلان. اگر کسی از صاحب خود اجازه برای اقامه نماز بخواهد، حتی اگر مسلمان نباشد، امکان گرفتن اجازه وجود دارد. تنها به دلیل ضعف درونی است که برای ترک نماز چنین بهانه‌های پوچ می آورند. نسبت به ادای حقوق خدا و حقوق خلقت که او ستم و نامهربان نباش. تعهدات خود را با نهایت صداقت انجام دهید. بنابراین استغفار و توبه زمانی سودمند خواهد بود که انسان به تعهدات اساسی خود توجه داشته باشد و به آنها عمل کند. نماز باید با قوام خوانده شود. همچنین باید حقوق خدا و خلق او را به درستی ادا کرده. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند: پس برخیز و توبه کن و پروردگارت را به اعمال نیک خوشنود کن. در نظر داشته باشید که خطاهای اعتقادی فقط بعد از مرگ مجازات می شوند و اختلاف بین هندوها و مسیحیان و مسلمانان در آخرت حل می شود. اما هر کس در جسارت و فسق از همه مرزها عبور کند، در دنیا مجازات می شود و در اونجا مجازات می شود و به هیچ وجه نمی تواند از عذاب الهی بگریزد. سعی کن پروردگارت را خوشنود کنید و به یاد داشته باش که او مهربان ترین است و گناهان یک عمر را در یک لحظه توبه می بخشد. از بخشش او ناامید نشوید. به یاد داشته باشید که فقط با لطف او می توانید نجات پیدا کنید و نه با هیچ تلاشی. بنابراین باید همواره به سوی خداوند متعال متمایل شوید و از او طلب فضل و مغفرت نمود. ای خدای مهربان و رحیم، به ما رحم کن که ما بندگان تو هستیم و خدا را بر آستان تو افکنده ایم. آمین. خداوند متعال ما را توفیق دهد که در دعای حضرت مسیح موعود علیه السلام مستجاب شویم و با درک
معنا و ماهیت واقعی آن طلب مغفرت و توبه کنیم. اکنون به ذکر برخی از اعضای فقید را ذکر خواهم کرد و بعدا نماز میت آنها را غایب اقامه خواهم کرد. اولین ذکر از محترم انس بیگم که دختر حضرت میر محمد اسحاق بود. او اخیراً در سن 93 سالگی دار فانی را ودا گفت. انا لله و انا الیه راجعون. به راستی که ما از آن خدا هستیم و به سوی او باز می‌گردیم. به فصل خدای متعال موسی بود. او در قادیان به دنیا آمده. حضرت میر ناصر نواب جد پدری ایشان بود و نام مادرش حضرت صالح بیگم دختر پیر منظور محمد بود. تحصیلات ابتدایی خود را در قادیان گذراند. خداوند متعال 2 پسر و 1 دختر به او عطا فرمود. وی با مرحوم قاضی شوکت ازدواج کرد. میر محمود احمد ناصر از ربوه درباره خواهرش می نویسند: او بسیار ساده، مهربان و معصوم بود. قبل از ازدواج خواهر ما از تمام خانواده مراقبت می کرد. او میگوید در اوایل ربوه که برق نبود، گرما زیاد بود و مردم در خانه های گلی زندگی می کردند. او میگوید همه ما برای جلوگیری از گرما در یک اتاق می ماندیم، زیرا یک پنکه سقفی داشت که با طناب می توانست حرکت کند. خواهرم برای راحتی ما بدون اینکه کسی بخواهد بیرون می رفت و طناب را فشار می داد تا ما راحت بخوابیم. او علاقه فداکارانه برای خدمت به دیگران داشت. فرزندان او می نویسند: مادر مایه مسلمان احمدی بسیار مخلص بود. وظایف و حقوق همسری را به خوبی انجام میداد. او طبیعتی بسیار ساده‌ای داشت و بسیار دوست داشتنی بود. او با شیوه ساده درباره حوادث برجسته و سرشار از حکمت از زندگی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و خلفا و یارانش را بیان می‌کرد. او همچنین به راحتی حوادثی از تاریخ جماعت حضرت مسیح موعود علیه السلام، خلفا و یارانش را تعریف می‌کرد. او فرزندان خود و عموما دیگران را به پایداری در ایمان و زندگی شرافتمندانه نصیحت می‌کرد. او در خدمت به جماعت بسیار فعال بود. بزرگترین ویژگی او دلسوزی و مهربانی او برای انسانیت بود. او همچنین علاقه زیادی بر تبلیغ داشت. حتی وقتی به ترمینال فرودگاه می‌رفت و پیام اسلام را به همه از جمله خلبان‌ها ابلاغ می‌کرد. اخلاقش زیبا بود و سادگی در آنها وجود داشت. او در ایراد سخنرانی بسیار خوب بود. خواهرزادش امت‌الکافی میگوید: آموزش های ابتدایی او به قدری قوی بود که هرگز از آموزش والدینش دور نشد. او چنان اشتیاق به خدمت به دین داشت که مرتباً به مسجد نیویورک میرفت تا آن را تمیز کند. مردم میگویند تا زمانی که قوی بود نه زمان که به بازار میرفت و این پیام را برای مردم از هر طبقه با توجه به تفهیم و زبان آنها منتقل می‌کرد. دلسوزی و محبت زیادی نسبت به نیازمندان و درماندگان داشت. خداوند متعال به فرزندانش را قادر به ادامه خصلت‌هایش کنند، ویژگی‌هایش کنند و به او آمرزش و رحمت خود عنایت فرماید و مقامش را اطلاع بخشد. دومین تشییع جنازه محترم بشرا اکرم از سیالکوت است. او نیز اخیراً درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. به راستی که ما از آن خدا هستیم و به سوی او باز می‌گردیم. او در سال 1955 در بطال سیالکوت به دنیا آمد. از صفات بارز او این بود که نیکوکار، صالح، منظم در اقامه نماز و روزه و بسیار با اخلاص بود. او مهمان نواز بود. به فقرا رسیدگی می‌کرد. عشق خاصی و ویژه به خلافت داشت. او همچنین به واقفان زندگی احترام زیادی می‌گذاشت. از او شوهر و 3 دختر و 1 پسر به یادگار مانده است. پسرش شهریار بابر شهزاد مبلغ جامعه در سیرالیون است و به دلیل حضور در حوزه خدمت در آنجا نتوانست در مراسم خاکسپاری شرکت کند. بابر شهزاد مبلغ می نویسد: وقتی من در جامعه پذیرفته شدم بسیار خوشحال شد. او پرسید که آنها چه خواسته‌اند، چه سوال پرسیده‌اند. من به او گفتم که آنها در جامعه از من پرسیدند که چون من تنها پسر پدر و مادرم هستم، اگر زندگیم را وقف کنم چه کسی از آنها مراقبت می کند؟ من جوابم را به آنها دادم و مادرم وقتی آن را شنید گفت: اگر 7 پسر داشتم همه آنها را وقف می کردم. او می گوید در روزهای پایانی زندگیش وقتی در بیمارستان بود زنگ زدم تا حالش را بپرسم. او با وجود ناراحتی شدید گفت که حالش خوب است و طبق دستور پزشک می خورد و می نوشید.
و طبق دستور پزشک میخورد و مینوشد. او همچنین گفت که اگر برای او اتفاقی افتاد نگران نباشم و باید در آفریقا بمانم و فرزندانم را نگران نکنم. من یک فداکار زندگی هستم، من واقف زندگی هستم و بنابراین باید صبور باشم. او میگوید این آخرین حرفای مادرم بود و از فقرا و بیوه ها مراقبت میکرد و به آنها کمک مالی میکرد. هرگاه محصول گندم یا برنج آماده میشد آن را به قسمت های مختلف تقسیم میکرد تا سهم آنها را تعیین کند. خداوند متعال او را مغفرت و رحمت کند و به فرزندانش صبر و عنایت فرماید. سومین ذکر مسرت جهان همسر چودری محمد اختر استرالیایی است. او نیز اخیراً در سن 87 سالگی درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. به راستی که معزون خدا هستیم و به سوی باز می‌گردیم. جد پدریشان حضرت بابو محمد افضل اوجلی از اصحاب حضرت مسیح موعود علیه السلام بود و در محضر حضرتش پرورش یافت. او خونریزی مغزی داشت و در 16 سال گذشته در بستر بود. پسرش زاهد و عروسش مخصوصا از او مراقبت می‌کردند. عروسش میگوید رفتار او به من در طول زندگی فعالش مثل یه مادر شوهر نبود، بلکه انگار دخترش بودم. در اقامه نماز و روزه و تهجد منظم بود و مراقبت ویژه‌ای از عبادت خود میکرد. در خانه خود مکانی جداگانه برای عبادت درست کرده بود. وقتی در مسجد مبارک درس بود از دارالعلوم پیاده میرفت و تا در درس شرکت کند و در 10 روز آخر ماه رمضان هم برای نماز تراویح میرفت. او به خلافت عشق و احترام زیادی داشت. شوهر در راه آهن رئیس ایستگاه بود. هر جا که او را میفرستادند در خانهش برای بچه ها دست میگرفت تا قرآن را بیاموزند. زمانی که در راوت ساکن شد در آنجا کلاس های قرآن نیز برگزار میکرد. از او شوهر و 3 پسر و 3 دختر به یادگار مانده است. کوچکترین پسر او حافظ راشد جویدی واقف زندگی فدایی است که به عنوان ناظم دارالقضا روه خدمت میکند. خداوند متعال به او آمرزش و رحمت خود عنایت فرماید و فرزندانش را در انجام اعمال نیک او توفیق دهد. ذکر چهارم مربوط به ناصر احمد قریشی محترم آمریکا است. وی همچنین اخیراً در سن 88 سالگی دار فانی را ودا گفت. انا لله و انا الیه راجعون. به راستی که معزان خدا هستیم و به سوی باز می‌گردیم. او با امت الباری ناصری ازدواج کرد که مدتها به عنوان مسئول اشاعت در لجنه مایله کراچی خدمت کرد. از وی همسر و 2 پسر و 3 دختر به یادگار مانده‌اند. یکی از نوه‌های او وقاص خورشید مبالغ است و نوه دیگری در جامعه کانادا تحصیل می‌کند. پدرش محمد شمس الدین باقلپوری بود. احمدیت در سال 1913 در خانواده آنها آمد. وقتی محترم مولوی عبدالحمید پدر حضرت سید ساره بیگم همسر حضرت خلیفه دوم مسیح در آن منطقه گردهمایی و ادلهی در جهت صدق مسیح موعود علیه السلام رای کردند، پدرش بسیار تحت تاثیر قرار گرفت و به دیدار او روی صحنه رفت. کتابها به او داده شد که خواند و متعاقباً به احمدیه علاقه پیدا کرد. دعا کرد و خداوند متعال چهره مبارک حضرت مسیح موعود علیه السلام را در خواب همراه با خوابهای مبارک دیگر به او نشان داد. از این رو نامه‌ای به حضرت خلیفه اول مسیح نوشت و بیعت کرد. اینطور او در میان احمدی‌های پیشرو در باقلپور بود. به دلیل مخالفت شدید به همراه همسر و فرزندانش به قادیان مهاجرت کرد و در آنجا بر اخلاص و محبت افزود. وی همچنین این فرصت را داشت که به عنوان راننده خودروی حضرت خلیفه دوم مسیح خدمت کند. آقای ناصر قریشی در قادیان به دنیا آمد. پس از تقسیم هند به کراچی نقل مکان کرد و در آنجا تحصیلات خود را دریافت کرد. با وجود شرایط نامساعد با تلاش و فداکاری فراوان به تحصیل ادامه داد. او لیسانس خود را در رشته برق گذراند و سپس در بخش تلفن مشغول به کار شد و تا رتبه مدیر کل ارتقا یافت. زمانی که بازنشسته شد این کار را با شهرت راهبری سخت‌کوش و قابل اعتماد انجام داد. در جماعت احمدی کراچی به عنوان رئیس محلی ناظم آباد خدمت کرد. او در جای دیگری نیز زندگی می‌کرد و همچنین به عنوان رئیس محلی در آنجا هم خدمت می‌کرد. خداوند متعال او را مغفرت و رحمت خود قرار دهد. همسرش امت الباری می‌نویسد او را همیشه در اقامه نماز و روزه منظم می‌دیدم. دلش به مسجد چسبیده بود. او شوهری مسئولیت پذیر بود و به تعلیم و تربیت فرزندانش بسیار اهمیت می‌داد. او همچنین به نیازمندان کمک می‌کرد. او عشق عمیقی به خلافت داشت. او همیشه صادقانه و رک و راست صحبت می‌کرد. به فضل خدا موسی بود. خداوند متعال به فرزندانش توفیق دهد تا میراث فضایل او را ادامه دهند.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر